دست راستتون مونالیزا نگاه کنید ببینید که استر جلوی خشایارشا ایستاده و خشایارشا همونطور یک آدمی تیره و همین قیافه رو داره. در نتیجه اینا همون چهره خشایارشا رو از روی تابلویی که در موزه لور هستن هنرپیشه‌ها رو بر مبنای داده‌های اون آوردن که استر که همینجور یک خانم خوشگلی جلوی یک آدمی سیاه چهره‌ای وایستاده. خب بالاخره اینم میتونید اونم هم خشایارشا رو نگاه کنید، مقاله هم که در اینجا هست. یکی دیگه از مقاله اینجا درباره تاریخ شاهنامه چاپ مسکو هست. تو در زمان قدیم که من با همون انجمن رودکی خانم اشاره کردم، خانم زرچی، من از زمانی که فروپاشی شورایی با اونها در ارتباط هستم، زمانی که میرفتیم در اونجا جنگ بود و ما رو در جای نگه می‌داشتن و همیشه خوشبختانه با آدمای خیلی سرشناس در ارتباط بودم. یکی از اینا همون کسی که با هم صبحانه می‌خوردیم و شام می‌خوردیم، ما رو برای نکشنمون با هم با آتش جابجا می‌کردن، اسمش بود عثمان نوریوف. عثمان نوریوف کسی است که زیر نظر قفوروف همون شاهنامه چاپ مسکو رو که همتون شنیدید اون درست کرده بود با همکاری تعداد زیادی و اون خاطرات خودشو درباره اینکه چگونه شاهنامه چاپ مسکو رو درست کردن برای من گفت که من در همین کتاب خاطرات آقای عثمان نوریوف آوردم. عثمان نوریوف خودش اصلا داغستانی هست، فارسی رو خیلی خیلی خوب صحبت میکرد و خودش در اکادمی علوم بخش شهرشناسی علوم مسکو اونجا کار میکرد تا اینکه بازنشسته شد و من بار آخر که اون رو دیدم تقریبا آدمی 90 ساله خیلی خیلی پیر و دیگه سنگین راه میرفت. همین اکنون که صحبت میکنیم نمیدونم زنده است یا فوت کرده. اونم اینکه چگونه شاهنامه مسکو درست شد و چگونه ایرانی‌ها برای شاهنامه ایراد گرفتن و بعد یک چاپ دیگر رو در مسکو آماده کردن و فرستادن و بنیاد فرای پهلوی قرار بود چاپ کنه ولی چیز شد، انقلاب شد و این شاهنامه دزدیده شد، نفهمیدن کجا رفت و اون اسم و مشخصات اون آقایی که عثمان نوریوف به اون داده من در همین مقاله نوشتم که خدمتتون هست، میتونید بعدا نگاه. یکی از دیگه از مقاله‌ای که هست آقای ساسانفر رو شاید بعضیاتون بشناسید. یک خانواده آقای ساسانفر خانواده زرتشتی بسیار محترمی هستن، خیلی خیلی به کارهای فرهنگی که من شخصا میکنم کمک میکنن و از جمله اونا درست کردن و ساختن یک کاخی هست به اسم کاخ فرهنگی آریایی. واژه آریایی تو منطقه آسیای میانه کسی از این واژه نمیترسه، مثل اروپا نیست که مثلا فکر کنن که الان چسبوندنشون به این موسیقی ها و هیتلر و اینا. نه، اونا خیلی خوب از این طرز فکر دفاع میکنن چون در شرایطی که هستن احتیاج دارن که بگن ما با ایرانی ها و با بقیه هم نژاداتشون رابطه و خویشاوندی دارن. اینجا رو آقای پروفسور صادقی از لطیف دیدن و زمان افتتاحش هم تشریف داشتن. اینجا این ساختمان اینطوری درست شده است که در زمانی که گروه تاجیکی آمده بودن به یونسکو، چون همه زبان روسی بود در زبان دیگه نمیدونن، من همراهیشون کردم که مثلا بتونن شهر استروشن که اورا تپه بود که اونجا یک آتشکده خیلی بزرگ داره که این شهر اصلا کوروشکده بوده و بعد در زمان داریوش آتشکده بزرگ اونجا ساختن و به همین مناسبت 2500 سالگیشون می‌خواستن از یونسکو اجازه بگیرن که رسما اونجا رو بشناسه. آمده بودن اینجا، من با اونا همراهی کردم، بالاخره ما رو هم دعوت کردن وقتی که اون جشن گرفتن. وقتی که اونجا بودیم یک کارد این اندازه ما رو می‌خواستن هدیه بدن، گفتیم خب ما فرودگاه نمیگیرن و بالاخره به دردمون هم نمیخوره، بیاین شما این کارو کنید. جلوی همین شهرداری از همین جایی که بودیم همونجا یک فضا به ما بدید، ما اعلام می‌کنیم اگر کسی پیدا شد یک ساختمونی برای به مناسبت بزرگداشت همین کوروش و داریوش اینجا ساختمونی بسازه که خوب، اگر نه هم همین باقی که هست. بالاخره بعد از اینکه صحبت کردیم آقای ساسانفر و خانمش راضی شدن و این ساختمونی که اینجا هست مثل کاخ فرهنگی فرهنگ آریایی هست و چون ما در مجله‌ای که به نام میراث ایران هست گفتیم هر کس این ساختمون رو ساخت به نام خودش هست، در نتیجه این ساختمون رسما به نام آقای ساسانفر است و خانمش که عکس آقای ساسانفر است. این هم همون ساختمونه که در 2 آشاره 600 متر مربع جای بسیار خوبی برای همین شب شعر و حافظخوانی و شاهنامه خوانی و زبان فارسی یاد گرفتن و همه چیزایی که ما فکر می‌کنیم.
چرا اسم مهدت‌پور رو نمی‌ذاشتین؟ عکسشون نه عکسشون راستش خانوم بود گفتن یک وقتی مردا دوام نه. چرا؟ باید میگذاشتم چون اینا من متاسفانه خیلی گرفتار بودم. اینو دیشب ساعت 12 شب تا درست کردم و پیش از این که بیام اینجا همین برنامه رو متاسفانه عکسشو داشتم، عکس قشنگی هم داشتم ولی فرصت نشد که بگذارم. شما ببخشید شما یکی دیگه از مقالات درباره چیز هست، شاهنامه فردوسی به زبان قفچاقی. زبان قفچاقی یعنی اینطوری بود که من یکی از دوستان به من گفت که میدونی شاهنامه به زبان دیگه هم ترجمه شده. گفتم میدونیم که اینجا شورمال بالاخره به زبان‌های دیگه بوده ولی گفت نه به زبان